أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ذکر غزوه مکه در جریان بود. پیش از حرکت برای این غزوه واقعی نیز ذکر شده است که در آن یکی از صحابه در نادانی خود تلاش کرد تا خبر سفر پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را به اهل مکه برساند. اما خداوند متعال این موضوع را به ایشان اطلاع داد و بدین ترتیب کافران از این نقشه پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم آگاه نشدند. در تفصیل آمده است زمانی که در مدینه آمادگی ها برای رفتن به مکه آغاز شد، یکی از صحابه بدر که در مدینه حضور داشتند به نام حاتب بن ابی بلته نامه‌ای به قریش نوشت که در آن اطلاع داده بود که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم قصد حرکت به سوی شما را دارد. او این نامه را به زنی از قبیله مزینه سپرد. نام این زن قنود یا سارا بود. او کنیز یکی از افراد بنی عبدالمطلب بود. برای او اجرتی تعیین کرد تا این نامه را به اهل مکه برساند و گفت تا حد امکان این نامه را مخفی نگه دارد و از رفتن در راه اصلی خودداری کند، زیرا در آنجا نگهبانی بود. این زن نامه را در بالای سر خود پنهان کرد و گیسوانش را بافت. سپس با نامه حرکت کرد. در این نامه نوشته شده بود که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم با لشکری به سوی شما می آیند که همچون شب تاریک است، یعنی لشکری بزرگ است و با سرعت سیلابی خروشان به سوی شما می آید و به خدا قسم می خورم که اگر او حتی تنها به سوی شما حرکت کند، خداوند حتما او را علیه شما یاری خواهد کرد و خداوند وعده ای را که به او صلی الله علیه و آله و سلم داده است قطعا وفا خواهد کرد. پس شما تدبیر خود را بیندیشید. در روایتی دیگر آمده است که محمد صلی الله علیه و آله و سلم با لشکر به سوی شما یا به سوی غیر شما حرکت خواهند کرد. این را نمیتوان به طور قطعیت گفت. به هر حال شما نهایت احتیاط را به خرج دهید و من خواستم که به خاطر این خبر بر شما لطفی داشته باشم. طبق روایتی او این نامه را به صفوان بن امیه، سهیل بن عمرو و اکرمه بن ابو جهل نوشته بود. از سوی دیگر به برکت دعاهای مقبول پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم خداوند متعال ایشان را از این نامه آگاه ساخت. پس پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم حضرت علی را فراخواندند. حضرت علی خود این واقعه را چنین نقل می‌کنند: پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم مرا ابو مرصد غنویر و زبیر را فرستادند و همه ما سوار بر اسب بودیم. ایشان فرمودند حرکت کنید تا به روضه خاخ برسید که مکانی میان مدینه و مکه است.
در آنجا زنی از مشرکان خواهد بود که نامه‌ای از حاطب بن ابی بلتع به نام مشرکان دارد. ما او را دقیقاً در همان مکانی که پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم فرموده بودند یافتیم. او سوار بر شتر خود بود. گفتیم نامه را بیرون بیاور. گفت نامه ای نزد من نیست. شترش را خواباندیم و جستجو کردیم اما نامه ای نیافتیم. گفتیم پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم هرگز اشتباه نمی کنند. باید نامه را بیرون بیاوری وگرنه تو را عریان خواهیم کرد و جامعت را خواهیم گشت. وقتی سختگیری دید به سمت کمر خود خم شد و چادری که به دور کمرش بسته بود باز کرد و نامه را بیرون آورد و داد. طبق روایتی دیگر در صحیح بخاری او نامه را از میان موهای سرش بیرون آورد. دو روایت وجود دارد. ما آن زن را نزد پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم آوردیم. حضرت عمر گفت یا رسول الله صلی الله علیه و سلم، این حاطب که نامه را نوشته بود به خدا و پیامبر و مؤمنان خیانت کرده است. اجازه دهید گردنش را بزنم. پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم از حاطب پرسیدند چه چیزی تو را به این کار واداشت؟ چرا این نامه را نوشتی؟ حاطب عرض کرد به خدا قسم، من از ایمان آورندگان به خدا و پیامبر هستم و این کارم از سر عصیان نبود. علت این بود که میخواستم بر قریش لطفی داشته باشم تا خداوند به واسطه آن از خانواده و اموالم محافظت کند و هیچ یک از یاران شما نیست که در مکه خویشاوندی نداشته باشه که خداوند به واسطه او از خانواده و اموالش محافظت کند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند او راست گفته است و درباره او جز نیکی نگویید. درست گفت. از روی سادگی این کار را کرد. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند ای عمر، آیا او در غزوه بدر شرکت نداشت؟ همچنین فرمودند بیگمان خداوند به اهل بدر نظر افکند و فرمود هر چی می‌خواهید انجام دهید بهشت بر شما واجب شده است، یا فرمود شما را بخشیدم. در این هنگام اشک از چشمان حضرت عمر جاری شد و گفت خدا و پیامبرش داناترند. حضرت مسلم موعود رضی الله عنه نیز این واقعه را با استناد به منابع تاریخی مختلف ذکر کردند. نوشتند در زمان پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم یکی از صحابه خواست خبر حمله مسلمانان به مکه را به خویشاوندانش در مکه مخفیانه برساند تا به واسطه اظهار همدردی با خویشاوندانش نیکی کند. اما پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم از طریق الهام از این موضوع آگاه شدند. ایشان حضرت علی و چند صحابی دیگر را فرستادند تا از زنی در مکانی معین کاغذ را بگیرند. آنان پس از رسیدن به آنجا از زن کاغذ را خواستند اما او انکار کرد. برخی صحابه گفتند شاید پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم اشتباه کردند. حضرت علی فرمودند نه، سخن پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم هرگز اشتباه نیست. این ایمان بود. تا زمانی که آن کاغذ را نیابم از اینجا نمیروم. آنان زن را تهدید کردند و او کاغذ را بیرون آورد و داد. در جای دیگری حضرت مسلم موعود این واقعه را با جزئیات بیشتری بیان کردند. می-نویسند یکی از صحابه ضعیف نامه‌ای به اهل مکه نوشت که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم با لشکری 10,000 نفری حرکت کردند. نمیدانم ایشان کجا میروند، اما گمان میکنم که احتمالاً به سوی مکه میآیند. من در مکه برخی عزیزان و خویشاوندان دارم و امید دارم که در این لحظه دشوار به آنان کمک کنید و آسیبی به آنان نرسانید. این نامه هنوز به مکه نرسیده بود که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم صبحگاه حضرت علی را فراخواندند و فرمودند به فلان جا برو،
خداوند به من خبر داده است که زنی سوار بر شتری را خواهی یافت که نامه‌ای به سوی اهل مکه میبرد. آن نامه را از او بگیر و فوراً نزد من بازگرد. هنگام رفتن فرمودن توجه داشته باش، او زن است. ابتدا با او سختگیری نکن. اصرار و تاکید کن که نامه نزد اوست. اما اگر بازم انکار کرد و خواهش و التماس نیز کارگر نیفتاد، آنگاه می توانی سختگیری کنی و حتی اگر لازم شد او را بکشی. اما نامه نباید برود. نامه بسیار مهم است و باید متوقف شود. حضرت علی به آنجا رسیدند. زن حاضر بود، شروع به گریه کرد و قسم خورد که آیا من خائن و فریبکارم؟ هرچی هست تفتیش کنید. آنان این سو و آن سو را گشتند، جیبها و وسایلش را جستجو کردند، اما نامه ای نیافتند. صحابه گفتند به نظر می رسد نامه نزد او نیست. حضرت علی خشمگین شدند و فرمودند ساکت باشید و با شدت گفتند به خدا قسم پیامبر هرگز نمیتواند دروغ گوید. سپس به زن گفتند محمد رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند که نامه نزد توست و به خدا قسم من دروغ نمیگویم. سپس شمشیر را بیرون آوردند و گفتند یا نامه را بیرون بیاور یا به یاد داشته باش اگر لازم باشد تو را عریان کرده و تفتیش خواهم کرد. زیرا پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم راست گفتند و تو دروغ میگویی. زن ترسید و وقتی تهدید به عریان کردن شد فوراً گیسوانش را باز کرد و نامه ای را که در میان آن پنهان کرده بود بیرون آورد و داد. در میان موهای سرش پنهان کرده بود. به هر حال پس از آن پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم سفر را آغاز کردند. درباره حرکت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم از مدینه نوشته شده است که ایشان حضرت ابورحم کلثوم بن حسین غفاری را به عنوان جانشین خود در مدینه منصوب کردند. طبق نقل ابن اسحاق ایشان همراه مهاجرین، انصار و گروه‌هایی از عرب حرکت کردند در حالی که 10 روز از رمضان گذشته بود. اما طبق روایتی در مسند احمد ایشان 2 رمضان از مدینه حرکت کردند. شارح بخاری علامه ابن حجر روایت 2 رمضان را ترجیح داده است. به هر حال در این سفر برخی سوار بر اسب و برخی بر شتر بودند. زمانی که لشکر به رهبری پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم از مدینه حرکت کرد، حدود 7400 رزمنده در آن حضور داشتند. با پیوستن قبایل مختلف مانند بنی اسد و سلیم و غیره این تعداد افزایش یافت تا اینکه در مسیر مکه به 10,000 نفر رسید. ایشان به سلسل رسیدند که مکانی در بالادست بیضا و پس از ذوالحلیفه است. در آنجا حضرت زبیر بن عوام را با 200 سوار به جلو فرستادند. در برخی کتب تعداد این لشکر 12,000 نیز ذکر شده است، اما اکثر روایات 10,000 را بیان می‌کنند و آن صحیح‌تر به نظر می‌رسد. حضرت مسلم موعود این واقعه را چنین بیان فرموده‌اند: پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در این مدت به اطراف قبایل مسلمان پیام‌آور فرستادند و زمانی که خبر رسید که قبایل مسلمان آماده اند و در مسیر حرکت به سوی مکه به لشکر خواهند پیوست، به مردم مدینه دستور دادند که مسلح شوند. در اولین روز ژانویه 630 میلادی یعنی 10 رمضان سال 8 هجری این لشکر از مدینه حرکت کرد و در مسیر قبایل مسلمان از اطراف به آن پیوستند. حضرت مسلم نیز 10 رمضان را ذکر کردند. پس از طی چند منزل زمانی که لشکر وارد جنگل فاران شد، تعداد آن طبق پیشگوی حضرت سلیمان نبی به 10,000 نفر رسیده بود. در این سفر از میان همسران مطهر پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم حضرت
سلمه همراهشان بودند. طبق برخی روایات ام المؤمنین حضرت میمونه نیز همراهشان بودند. در روایاتی از بخاری از دختر ایشان حضرت فاطمه نیز یاد شده است که ایشان نیز همراه بودند. این سفر در ماه رمضان انجام شد. از روایات برمی آید که در روزهای ابتدایی سفر پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم روزه داشتند، اما سپس روزه نگرفتند و دیگر صحابه را نیز از روزه گرفتن منع کردند. در بخاری آمده است که حضرت ابن عباس بیان کردند که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در ماه رمضان برای غزوه فتح حرکت کردند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم روزه بودند تا اینکه به چشمه قدید رسیدند که میان قدید و اصفهان است و 42 مایل با مکه فاصله دارد. در آنجا افطار کردند و تا پایان ماه دیگر روزه نگرفتند. این روایت در بخاری آمده است. در روایت دیگر از بخاری حضرت ابن عباس نقل می‌کنند که پیامبر صلی الله علیه و سلم در ماه رمضان از مدینه خارج شدند و با ایشان لشکری 10,000 نفری بود و این واقعه 8 سال و نیم پس از ورود ایشان به مدینه رخ داد و ایشان به سوی مکه حرکت کردند. ایشان و مسلمانانی که همراه بودند روزه داشتند تا اینکه به قدید رسیدند که چشمه ای میان اصفهان و قدید است. در آنجا افطار کردند و مردم نیز افطار کردند. درباره این موضوع شارح بخاری علامه ابن حجر بیان می‌کند که این تصور که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم همان روز خروج از مدینه افطار کردند صحیح نیست، زیرا میان مدینه و قدید چندین روز راه بود. درباره این که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در کدام مکان با صحابه افطار کردند روایات متعددی وجود دارد. شارح بخاری علامه عینی در این باره می نویسد برخی می گویند که در قدید افطار کردند. درباره این که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در این سفر کجا افطار کردند روایات مختلفی وجود دارد. به نظر علامه عینی برخی به جای قدید اصفهان را ذکر کردند، برخی قرآ الغمیم را و برخی قدید را. قاضی عیاض در این باره می گوید که درباره محل افطار پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم در روایات اختلاف است، اما همه این روایات یک واقعه را بیان می کنند و همه این مکانها نزدیک به هم و در منطقه اصفهان هستند. زمانی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم از عرش حرکت کردند در مسیر سگی را دیدند که توله هایش از شیرش می نوشیدند. این واقعه نیز ذکر شده است که نشانه ای از همدردی با حیوانات حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم است. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به حضرت جوئیل بن سراقه دستور دادند که در مقابل آن سگ بایستد تا هیچ یک از لشکر به او یا توله هایش آسیبی نرساند و آنها را اذیت نکند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم برای دستگیری جاسوسان گروهی از سواران را پیشاپیش لشکر فرستاده بودند و بنو خزاعه نیز راه را بر هر رهگذری بسته بودند. قبیله دیگری نیز مانع شده بود. گروه اعزامی پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم جاسوسی از حوازن را دستگیر کردند و نزد پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم آوردند. پیامبر صلی الله علیه و سلم از او پرسیدند و او گفت حوازن برای مقابله با شما جمع می‌شوند. پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودند خداوند برای ما کافی است و او بهترین کارساز است. سپس به حضرت خالد بن ولید دستور دادند که آن جاسوس را نگه دارند تا مبادا برود و مردم را آگاه کند. زمانی که به قدید رسیدند بنی سلیم که 1000 نفر بودند به ایشان پیوستند. در آنجا پرچم‌ها و بیرق‌ها را برافراشتند و میان قبایل تقسیم کردند. در میدان قدید آمادگی لشکر نبوی بر اساس قبایل انجام شد. فرمانده هر قبیله از همان قبیله تعیین شد. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم انصار را بر اساس خاندان به 12 دسته تقسیم کردند. 6 دسته از اوس
و 6 دسته از خزرج. 3 پرچم مهاجرین نزد حضرت علی بن ابی طالب، حضرت زبیر بن عوام و حضرت سعد بن ابی وقاص بود. در این مأموریت از اسلام آوردن ابو سفیان بن حارث که با ابو سفیان بن حرب متفاوت است و عبدالله بن ابی امیه نیز یاد شده است. ابو سفیان بن حارث پسر عموی پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم و برادر رضاعی ایشان بود. او همراه پسرش جعفر و عبدالله بن ابی امیه بن مغیره از مکه خارج شد و در مکانی به نام ثنیة العقاب میان مکه و مدینه به پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم رسید. این 2 نفر دشمنان سرسخت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بودند و جرأت نکردند مستقیما به خدمت ایشان برسند. ام المؤمنین حضرت ام سلمه که خواهر عبدالله بن ابی امیه بود به پیامبر صلی الله علیه و سلم عرض کرد که پسر عمو و پسر عمه تان ابو سفیان بن حارث و عبدالله مشتاق دیدار شما هستند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم فرمودند نیازی به دیدارشان ندارم، نمیخوام ببینمشان. پسر عمویم به من اهانت کرده است. او شاعر بود و مرا هجو میکرد و عبدالله نیز در مکه هر چه توانست دشمنی کرد. چگونه با آنان دیدار کنم؟ وقتی این سخن به ابو سفیان بن حارث رسید با احساسات شدید گفت اگر محمد صلی الله علیه و سلم از من راضی نشود و اجازه دیدار ندهد پسرم را که با خود آوردم به صحرا میبرم تا از گرسنگی و تشنگی بمیرم. وقتی این سخن به پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم رسید ایشان هر 2 نفر را برخواندند و شرف ملاقات بخشیدند. فوراً دلشان نرم شد و هر 2 اسلام آوردند و اسلامشان بسیار نیکو بود. معرفی ابو سفیان بن حارث چنین است که همونطور که پیشتر نیز گفتم و ابو سفیان دیگری متفاوت است. در تاریخ اسلام 2 نفر به نام ابو سفیان معروفند. یکی ابو سفیان سردار قریش مکه و شوهر هند که جگر حضرت حمزه را جوید که به ابو سفیان بن حرب معروف بود و دیگری ابو سفیان بن حارث بن عبدالمطلب پسر عموی پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم است. مورخان گاهی به دلیل شباهت اسامی اشتباه میکنند و به جای ابو سفیان بن حارث ابو سفیان بن حرب را ذکر میکنند. مثلا در جنگ حنین هنگامی که میان مسلمانان آشوب شد نوشتند که ابو سفیان افسار یا رکاب خاطر پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم را گرفته بود و در کنار ایشان ایستاده بود. برخی مورخان منظورشان ابو سفیان بن حرب است، در حالی که همان مورخان میگویند او ابو سفیان بن حرب نبود بلکه ابو سفیان بن حارث بود و او برادر رضاعی حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم نیز بود، زیرا حلیمه سعدیه به او نیز شیر داده بود. او به پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بسیار محبت داشت، اما پس از ادعای نبوت دشمن سرسخت شد. او از شاعران بزرگ مکه بود و به سبب دشمنی اشعار هجوآمیز بسیاری درباره پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم سرود. حضرت حسان بن ثابت به اشعار هجوآمیز او پاسخ میداد: هر جا در اشعار آمده که به ابو سفیان برسانید، معمولاً منظور ابو سفیان بن حارث است. در تاریخ الخمیس آمده است که ابو سفیان به خدمت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم رسید و گفت: این آیه 92 سوره یوسف است.
ترجمه این آیه چنین است که گفتند به خدا سوگند خداوند تو را بر ما برتری داده است و ما بیگمان خطاکار بودیم. پیامبر صلی الله علیه و سلم به ابو سفیان فرمودند یعنی امروز هیچ ملامتی بر شما نیست و خداوند شما را میبخشد و او مهربانترین مهربانان است. طبق روایت حضرت علی به ابو سفیان گفته بود که این جمله را بگو و به خدمت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم برو و عذرخواهی کن. در روایت آمده است که در آن لحظه ابو سفیان به دلیل شرم و حیا سرش را بالا نمی آورد. پس از اسلام آوردن تمام اشعار او سرشار از محبت و ارادت به پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم شد و پس از اسلام آوردن قصیده‌ای در مدح پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم سرود. از جمله کسانی که شباهت ظاهری به پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم داشتند حضرت ابو سفیان بن حارث نیز بود. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به او بشارت بهشت دادند و او را از برترین صحابه قرار دادند و اسلامش بسیار نیکو بود. 3 روز پیش از وفات خود قبرش را کند و هنگام وفات گفت بر من گریه نکنید، زیرا از زمانی که اسلام آوردم دامنم را به هیچ گناهی آلوده نکردم. پس از وفات حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم مرثیه‌ای جانسوز سرود که بخشی از اشعارش چنین ترجمه شده است: بسیار بیقرارم زیرا شبم به پایان نمی رسد و شب انسان مصیبت زده طولانی است و گریه به من آرامش داده و این گریه در برابر مصیبتی که به مسلمانان رسیده هیچ است. شبی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم وفات یافتند مصیبت ما بزرگتر شد و نزدیک است که سرزمین ما به سبب این مصیبت بر ما واژگون شود. سپس نوشته است که با وفات پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم وحی ختم شد و قرآنی که جبرائیل صبح و شام می آورد نازل نشد. ای فاطمه، در شعری حضرت فاطمه را خطاب قرار داده و گفته است: ای فاطمه، اگر در این موقع گریه کنی گریه‌ات بجاست و اگر گریه نکنی این همان راه درست است. پس به صبر پناه ببر، زیرا در آن پاداشی بزرگ از سوی خداست و فضلی عظیم است. و صفات پدرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم را بیان کن و ستایش ایشان خسته مشو، زیرا هر چه ستایش کنی فضیلتشان را نمیتوانی بیان کنی. در این قصیده میگوید: ای فاطمه، قبر پدرت سرور همه قبرهاست، زیرا در آن پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم دفن هستند که سرور همه انسان ها هستند. وفات حضرت ابو سفیان در سال 15 یا 20 هجری بود. حضرت عمر نماز جنازه او را خواندند. عبدالله بن امیه که فرد دیگری بود معرفی مختصری دارد. نام او حذیفه نیز آمده است. او پسر عمه پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم عاتکه بود و از این جهت پسر عمه پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم و برادر ام المؤمنین حضرت ام سلمه بود. پس از ادعای نبوت دشمن سرسخت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم شد و در میان مخالفان بسیار پیشتاز بود. در قرآن کریم آمده است: و گفتند ما هرگز به تو ایمان نمی آوریم تا زمانی که برای ما از زمین چشمه ای جاری کنی. گفته می شود که گوینده این سخن عبدالله بن ابی امیه بود.
اما پس از اسلام آوردن با جانفشانی در جنگ هونین شرکت کرد و در غزوه طائف با اصابت تیر به شهادت رسید. در این مأموریت درباره پیوستن حضرت عباس به لشکر اسلام آمده است که زمانی که حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به سوی مکه حرکت کردند، حضرت عباس برای هجرت به مدینه از مکه بار سفر بست. حضرت عباس در جحفه به پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم رسیدند. جحفه در فاصله 76 مایلی مکه واقع است. حضرت عباس وسایل خود را به مدینه فرستاد و خود به سوی مکه بازگشت و با پیامبر همراه شد. معرفی مختصر حضرت عباس بن عبدالمطلب چنین است: او عموی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بود و 2 یا 3 سال از ایشان بزرگتر بود. به سبب فرزندش فضل بن عباس به ابوالفضل معروف بود. پس از حضرت ابوطالب سقایه یعنی آب دادن به حاجیان بر عهده او بود. در بیعت اخوا همراه پیامبر صلی الله علیه و سلم بود و در جنگ هونین نیز ثابت قدم ماند. وفاتش در سال 32 یا 33 هجری بود. درباره اسلام آوردن حضرت عباس روایات مختلفی وجود دارد. برخی معتقدند پیش از هجرت اسلام آورد، برخی پیش از بدر و برخی نزدیک به خیبر و برخی پیش از فتح مکه اعتقاد دارند که ایشون ایمان آوردن. طبق تحقیق حضرت میرزا بشیر احمد تا بیعت عقبه ثانیه اسلام نیاورده بود. ایشان در ضمن بیعت عقبه ثانیه می نویسند که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم عموی خود عباس را که هنوز مشرک بود اما به ایشان محبت داشت همراه برد. احتمال قوی‌تر این است که حضرت عباس تا پیش از بدر اسلام آورده باشد. اما همه مورخان و سیره نویسان متفقند که در مکه اسلام آورد، اما اسلامش را آشکار نکرد تا اخبار مکه و اهل مکه را به پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم برساند. در روایتی همچنین آمده است که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به حضرت عباس فرموده بودند که ماندن شما در مکه مفیدتر است. درباره فتح مکه خوابی از حضرت ابوبکر رضی الله عنه نیز نقل شده است که چنین آمده است: حضرت ابوبکر خواب خود را برای پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم تعریف کرد و گفت: یا رسول الله، در خواب دیدم که نزدیک مکه شده ایم. سگی پارس کنان به سوی ما آمد، اما وقتی نزدیک شدیم به پشت خوابید و از آن شیر جاری شد. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند: شر اهل مکه دور شد و نفع نزدیک شد. تعبیر فرمودند: آنان به واسطه خویشاوندی به شما پناه خواهند آورد و برخی از آنان را ملاقات خواهید کرد. سپس به حضرت ابوبکر فرمودند: اگر ابو سفیان را یافتی او را نکش، این ابو سفیان دیگری است. به هر حال حرکت لشکر حضرت پیامبر ادامه یافت و در مروزهران اردو زدند. نوشته شده است که به سبب بهترین تدبیر نظامی و دعاهای پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم معجزه بزرگ رخ داد. لشکر 10,000 نفری از مدینه حرکت کرد و پس از طی حدود 400 کیلومتر در فاصله 5 مایلی مکه اردو زد. اما هنوز اهل مکه از این موضوع بیخبر بودند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم شبانه در مروزهران که میان مکه و اصفهان و 5 مایل با مکه فاصله دارد اردو زدند. به صحابه دستور دادند تا 10,000 آتش روشن کنند. حضرت عمر را برای نگهبانی لشکر منصوب کردند. حضرت مسلم موعود درباره لشکر اسلامی می نویسند که چگونه بدون اطلاع به مکه رسید. می فرمایند: جز در تاریخ احزاب چنین لشکر بزرگی
در تاریخ عرب فراهم نشده بود. در احزاب 10 یا 12 هزار نفر بودند. پس این دومین نمونه لشکر بزرگ در تاریخ عرب بود که متعلق به مسلمانان بود. اما لشکری به این بزرگی از مدینه خارج شد و کسی از آن خبر نیافت. سپس خداوند معجزه آسا نشان داد که من ناقوس خود را به صدا در میآورم و ناقوس آنان را میشکنم. پس زمانی که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم حرکت کردند، فرمودند ای پروردگار من، از تو میخواهم که گوشهای اهل مکه را کر کن و جاسوسانشان را کور گردان تا نه ما را ببینند و نه سخنی از ما به گوششان برسد. پس ایشان حرکت کردند در حالی که صدها منافق در مدینه بودند. اما لشکری 10,000 نفری از مدینه خارج شد و هیچ خبری به مکه نرسید، اگرچه در آنجا 7,000 نفر بودند، اما تعدادشان زیاد بود و در مسیر نیز بر تعدادشان افزوده شد. اما باز هم منافقان مدینه موفق نشدند خبری برسانند. همانطور که بیان شد، هنوز قریش و اهل مکه از حرکت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم و حتی نزدیک شدن به مکه بیخبر بودند. البته نگران بودند که پیامبر به آنان حمله کنند، اما امیدی نداشتند که مسلمانان بتوانند به آنان حمله کنند. با این حال اهل مکه تا حدی هوشیار شده بودند و شبها برای بررسی اوضاع اطراف گشت می‌زدند. شبی ابو سفیان با 2 سردار مکه، حکیم بن حزام و بدیل بن ورقه گشت می‌زد. آنان لشکر خیمه‌ها و آتش‌ها را دیدند گویی آتش عرفات باشد. در میان خود حدس می‌زدند که شاید بنی کعب یعنی خزاعه باشند که به سبب جنگ اخیر تحریک شده‌اند. سپس خود گفتند تعدادشان اینقدر نیست، نمی‌توانند باشند. سپس گفتند شاید بنی حوازن باشند، اما باز خود رد کردند. در همین حال صدای شیهه اسبها و بانگ شترها را شنیدند. همه اینها آنان را به شدت ترساند و در حالی که صحبت می‌کردند، جاسوسان پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم که مراقب اوضاع بودند آنان را دستگیر کردند تا نزد پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم ببرند. طبق روایتی خداوند متعال به طور مکاشفه‌ای پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را از نزدیک شدن ابو سفیان آگاه کرده بود. حضرت ابو لیلا روایت می‌کند ما در مر و زهران با پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم بودیم. ایشان فرمودند ابو سفیان در عراق است که نزدیک مکه است، او را بیاورید. ما رفتیم و او را دستگیر کردیم. ابن عقبه نوشته است که ابو سفیان، حکیم بن حزام و بدیل بن ورقه حتی متوجه نشدند تا اینکه گروهی از صحابه که به عنوان جاسوس اعزام شده بودند آنان را دستگیر کردند و مهار شترانشان را گرفتند. ابو سفیان و همراهانشان پرسیدند شما کیستید؟ گفتند این پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم و یارانش هستند. ابو سفیان گفت آیا هرگز چنین شده که لشکری به این بزرگی در میان قومی فرود آید و آنان از آن بیخبر بمانند؟ چگونه چنین لشکر بزرگی بی اطلاع آمده است؟ در روایت دیگر آمده است که وقتی پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به مر و زهران رسیدند، دل حضرت عباس نسبت به اهل مکه نرم شد. پس سوار بر قاطر سفید پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم به نام شعبا تا عراق رفتند و در دل اندیشید شاید کسی را بیابد که اهل مکه را از آمدن پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم آگاه کند و به آنان بگوید که پیش از ورود به زور به مکه نزد پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم آمده و درخواست امان کنند. هنوز در این اندیشه بود که صدای ابو سفیان، حکیم بن حزام و بدیل بن ورقه را شنید. ابو سفیان می گفت هرگز چنین آتش و لشکری ندیدم و بدیل می گفت به خدا قسم این آتش خداپرستان است.
شوق جنگ احساساتشان را برانگیخته است. ابو سفیان گفت به خدا قسم خدا پرستان ضعیف و کم شمارند. این آتش و لشکر آنان نیست. حضرت عباس صدایشان را شنید و آنان را شناخت و ابو سفیان نیز او را شناخت. حضرت عباس ابو سفیان را نزد پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم برد و دو همراهش بازگشتند و فقط ابو سفیان را بردند و در روایتی آمده است که حضرت عباس هر سه را نزد پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم برد. هر دو روایت وجود دارد. حضرت مسلم موعود رضی الله عنه این واقعه را چنین بیان فرمودند: در حالی که لشکر مسلمانان به سوی مکه در حرکت بود، اهل مکه به سبب این سکوت حاکم بر فضا هرچه بیشتر دچار ترس می شدند. سرانجام پس از مشورت ابو سفیان را دوباره بر آن داشتند که از مکه خارج شود و ببیند مسلمانان چه قصدی دارند. تنها یک منزل از مکه دور شده بود که شب هنگام جنگل را با آتش روشن دید. پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم دستور داده بودند که در مقابل همه خیمه ها آتش افروخته شود. آتش های شعله‌ور در مقابل خیمه های 10,000 نفر منظره هولناک ایجاد کرده بود. ابو سفیان از همراهانش پرسید: این چیست؟ آیا لشکری از آسمان فرود آمده است؟ زیرا هیچ قبیله ای از عرب چنین لشکر بزرگی ندارد. همراهانش نام قبایل مختلف را بردند، اما او گفت نه، هیچ قبیله ای از عرب چنین لشکر بزرگی ندارد. هنوز در این سخن بود که صدایی از تاریکی آمد: ابو حنظله، کنیت ابو سفیان است. ابو سفیان گفت: عباس، تو اینجا چی میکنی؟ او پاسخ داد: لشکر محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم در برابر توست و اگر زود تدبیری نیندیشید شکست و خواری برای شما آماده است. یعنی راه صلح را در پیش بگیرید. به هر حال جزئیات بیشتری از در ادامه این واقعه وجود دارد که انشاءالله در آینده بیان خواهم کرد. و همانطور که همیشه میگویم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.